میدونستی همون انگشتی که باهاش روی این ویدیو کلیک کردی از غبار ستاره ها ساخته شده؟ نه، واقعا دارم جدی میگم. همون اتمایی که الان پوست و استخون تو رو تشکیل دادن، یه زمانی تو دل یه ستاره عظیم، توی هسته یه انفجار کیهانی در حال شکل‌گیری بودن. فکرشو بکن، هر نفسی که میکشی، هر نوری که میبینی، هر شیئی که لمس میکنی، یه زمانی فقط یه توده غبار شناور توی فضای بیکران بوده. اما این غبارها فقط یه مش خاک معلق توی فضا نیستن. اونا حافظه کیهانن. رازهای عمیقی از تولد ستاره‌ها، سیاره‌ها و حتی خود ما رو توی خودشون پنهان کردن. حالا تصور کن یه تلسکوپ باشه که بتونه این غبارهای اسرارآمیز رو با جزئیاتی ببینه که هیچ وقت قبلا ممکن نبود. یه چشمی که بتونه گذشته کیهان رو بشکافه و چیزهایی رو نشون بده که هیچ کس قبلا ندیده. و این دقیقاً همون کاریه که تلسکوپ فضایی جیمز وب کرده. تازه ترین کشفش دنیا رو متحول کرده. اگه میخوای بدونی که این غبارهای بین ستاره‌ای چه رازهایی رو فاش کردن و اینکه جیمز وب چه چیزی رو برای اولین بار در تاریخ علم ثبت کرده، پس همراه من باش، چون قراره یه سفر شگفت انگیز رو شروع کنیم. تا اینجا فهمیدیم که اگه این غبارهای کیهانی نبودن، نه تنها تو بلکه هیچ کدوم از ما، حتی زمین و خورشید هم وجود نداشتن. اما یه چیزی رو همین اول کار روشن کنم. غبار بین ستاره اون چیزی نیست که روی میز جمع میشه و با یه دستمال پاکش میکنی. توی خونه یا خیابون غباری که میبینی ترکیبی از گرده گیاهان، ذرات پوست، الیاف پارچه و مواد معدنی کوچیکه. یه چیز خیلی عادی و پیش پا افتاده که هر روز باهاش سر و کار داریم. اما غبار بین ستاره‌ای ذراتیه که توی فضا سرگردونن، نتیجه انفجارهای عظیم ستاره‌ای، برخورد کهکشان‌ها و حتی تولد و مرگ ستاره‌هان. ترکیب این غبارهای کیهانی فراتر از هر چیزی توی زمینه، چون داخلشون عناصری مثل کربن، سیلیکون، آهن، مولکول‌های پیچیده عالی و حتی مواد تشکیل دهنده حیات پیدا شده. و مهمتر از همه، همین غبارهای میان ستاره‌ای نقش اصلی رو توی تشکیل ستاره‌ها، سیاره‌ها و حتی روی زمین بازی کردن. پس وقتی میگیم تا از غبار ساخته شدیم، منظورمون دقیقاً همون موادیه که میلیاردها سال پیش توی فضا سرگردون بودن، توی دل یه ستاره شکل گرفتن و بعد از یه انفجار کیهانی سفرش رو شروع کردن تا به زمین برسن. این غبارهای کیهانی خیلی برای ما مهمن، اما یه مشکل بزرگ وجود داره. ما نمیتونیم با چشم غیر مسلح این ذرات رو ببینیم. این غبارها نور مرئی رو جذب و پراکنده میکنن، درست مثل یه پرده ضخیم که جلوی دیدمون رو بگیره. وقتی یه تلسکوپ معمولی مثل هابل به این سحابی‌های پر از غبار نگاه میکنه، شاید یه تصویر تار و نامشخص از یه ابر سیاه ببینه، انگار که بخوای از پشت یه شیشه مه گرفته به بیرون نگاه کنی. حالا قهرمان داستان وارد میشه، تلسکوپ فضایی جیمز وب. تلسکوپ فضایی جیمز وب یه نقطه عطف بزرگ توی تاریخ علمه. این تلسکوپ به جای اینکه توی امواج نوری رصد بکنه، در محدوده فروسرخ کار میکنه. ولی چرا این مهمه؟ چون امواج فروسرخ میتونن از بین غبارهای بین ستاره‌ای عبور کنن، درست مثل اینکه عینک دید در شب دستت باشه و توی تاریکی همه چیز رو ببینی. هابل بیشتر در طیف نور مرئی و فرابنفش کار میکنه، یعنی اگر یه سحابی پر از غبار جلوی دیدش باشه، عملاً نمیتونه چیزی که پشتش هست رو ببینه. اما جیمز وب با چشم فروسرخش این موانع رو کنار میزنه و میتونه به عمق این غبارهای کیهانی نفوذ کنه، مثل دوربین فروسرخ نزدیکش که میتونه ساختارهای بسیار ظریف و کم نور در فضا رو با وضوح بی‌نظیری ثبت کنه. به محض اینکه جیمز وب کارش رو شروع کرد، اولین تصاویرش یه شد که بزرگ به جامعه علمی وارد کرد. جیمز وب به ما نشون داد که در دل سحابی‌ها و کهکشان‌های دوردست ساختارهای غباری فوق‌العاده پیچیده‌ای وجود دارن که قبلاً هیچ وقت به این وضوح دیده نشده بودن. ما تونستیم به گذشته کیهان نگاه کنیم، جایی که اولین کهکشان‌ها و ستاره‌ها تازه در حال شکل‌گیری بودن. جیمز وب حتی کهکشان‌هایی رو شناسایی کرد که احتمالاً خیلی زودتر از اون چیزی که فکر می‌کردیم شکل گرفته بودن. اما موضوع الان ویدیوی ما این نیست. بریم سراغ بررسی این غبارها. جیمز وب برای نخستین بار تونسته جزئیات فوق‌العاده ظریفی از ساختارهای لایه لایه غبار و گازهای میان ستاره‌ای رو ثبت کنه. این کشف نشون میده که این لایه‌ها برخلاف تصور قبلی ما
الگوهای پیچیده و کاملا منظمی دارن که تحت تاثیر نیروهای گرانشی، بادهای ستاره‌ای و حتی تشعشعات کهکشانی شکل میگیرن. قبل از تلسکوپ فضایی جیمز وب، دانشمندان فقط یه تصویر کلی و مبهم از این غبارهای کیهانی داشتن. ما میدونستیم که غبارها اونجا هستن، اما نمیدونستیم دقیقاً چه ساختاری دارن، چطور تغییر میکنن و چه نقشی توی شکل‌گیری ستاره‌ها و کهکشان‌ها به طور دقیق دارن. اما حالا فهمیدیم که وقتی یه ستاره عظیم میمیره، مواد غباریش به صورت لایه‌های منظم توی فضا پخش میشن، نه همینجور در هم و بر هم. درست مثل موج‌هایی که وقتی یه سنگ رو توی آب میندازی دورش شکل میگیرن. اما تفاوت اینجاست که این موج‌ها هزاران سال نوری طول دارن و توی فضا باقی میمونن. قبل از تلسکوپ فضایی جیمز وب فکر میکردیم که غبارهای کیهانی مثل یه ابر ایستا و ساکن توی کهکشان پخش شدن. اما داده‌های جدید نشون میده که این غبارها تحت تاثیر بادهای ستاره‌ای و نیروی گرانشی دائما در حال حرکت و تغییر شکلن. یکی از عجیبترین کشفیات جیمز وب اینه که غبارهای اطراف ستاره‌های تازه متولد شده شکل‌های مارپیچی دارن، درست مثل بازوهای کهکشان خودمون، یعنی راه شیری. این نشون میده که فرایند شکل‌گیری ستاره‌ها خیلی پیچیده‌تر از چیزی بوده که فکر می‌کردیم. حالا که با توجه به این خبر میدونیم غبارها توی فضا الگوهای خاصی رو دنبال میکنن، میتونیم دقیق‌تر بفهمیم که ستاره‌ها چطور متولد میشن. یعنی شاید بتونیم حتی قبل از اینکه یه ستاره تشکیل بشه، روند شکل‌گیریش رو پیش بینی کنیم. این داده‌ها نشون میده که ساختار کهکشان‌ها تحت تاثیر همین غبارها قرار دارن. یعنی تکامل کهکشان‌ها و حتی تغییر شکل بازوهای مارپیچی کهکشان راه شیری ممکنه کاملاً به این غبارهای پنهان وابسته باشه. از اونجایی که غبارهای میان ستاره‌ای ترکیبات اولیه حیات مثل کربن و آب رو با خودشون حمل میکنن، این کشف میتونه بهمون کمک کنه بفهمیم که مواد اولیه حیات چطور توی کهکشان پخش میشن. این یعنی ممکنه این داده‌ها بتونن به ما سرنخی درباره منشأ حیات روی زمین و حتی احتمال حیات در جاهای دیگه کیهان رو بدن. واقعا یه لحظه بیایید بهش فکر کنیم. این کشف نظریه‌های قبلی ما درباره کهکشان‌ها و ستاره‌ها رو میتونه تغییر بده. قبلا فکر میکردیم که غبارهای میان ستاره‌ای فقط یه سری ابرهای ساکن هستن که صرفاً مواد خام برای ستاره‌ها رو تأمین میکنن. اما حالا میدونیم که این غبارها دائما در حال حرکت، ترکیب و تغییر هستن و حتی توی روند تشکیل ستاره‌ها تأثیر مستقیم دارن. با این کشف احتمالاً مدل‌های فعلی که توصیف میکنن کهکشان‌ها چطور شکل گرفتن باید بازنویسی بشن، چون این غبارها به نظر میرسه که خیلی نقش فعالتری توی شکل‌گیری ساختارهای کیهانی دارن. فقط با همچین خبر کوچیکی تونستیم این نظریه ها رو تغییر بدیم. همه این تغییرات فقط با همین خبر کوچیک بوده. یادمون نره که یکی از مهمترین تأثیرات این کشف روی جستجوی حیات توی سیاره‌های دیگه است، چون این غبارها حامل مواد اولیه حیات هستن. کربن، اکسیژن، سیلیکون و مولکول‌های عالیه پیچیده همگی توی همین غبارهای میان ستاره‌ای وجود دارن. این یعنی ممکنه مواد اولیه حیات نه تنها روی زمین بلکه در جاهای دیگه کهکشان هم پخش شده باشن. با من موافقید؟ حالا که داری این ویدیو رو ترک میکنی، یادت باشه همون انگشتی که این ویدیو رو انتخاب کرده از همون غبارهایی ساخته شده که کهکشان‌ها رو شکل دادن. همون عناصری که توی ستاره‌ها ساخته شدن حالا توی بدن تو وجود دارن و حالا با داده‌های جیمز وب برای اولین بار داریم این غبارهای اسرارآمیز رو با جزئیات بی‌سابقه‌ای می‌بینیم و می‌فهمیم که چه نقشی توی شکل‌گیری جهان دارن.